پس از پیروزی انقلاب، سرپرستی کاخ مروارید که متعلق به خواهر شاه شمس پهلوی بود به یک روحانی به نام جعفر شجونی سپرده شد. شجونی در دوم اردیبهشت 58 لباسهای شمس را به کمک عده‌ای از انقلابیون در دو مینیبوس ریخته و در کنار خیابون قرار داد و آنها را حراج کرد. این حراجی که شامل حدوداً 500 دست لباس سلطنتی و مجلسی بود در خیابون مقابل کاخ مروارید واقع در مهرشهر کرج برگزار شد. روزنامه اطلاعات در گزارشی نوشت این حراجی باعث ایجاد ترافیک فشرده در خیابون‌های منطقه شد. قیمتی که برای حراج لباس‌ها تعیین شده بود عادلانه و حدود 400 تومان بود، اما اشتیاق خریداران برای لباس‌های خواهر شاه آنچنان زیاد بود که قیمت‌ها در حراجی به 2500 تومان افزایش یافت. کاخ شمس پهلوی که کاخ مروارید نام داشت بعد از پیروزی انقلاب به بنیاد جانبازان مستضعفان واگذار شد و با نام مجتمع اردوی تفریحی شهید فهمید مورد استفاده تفریحی کارکنان این بنیاد قرار گرفت. امروز بخشی از این کاخ در اختیار سازمان میراث فرهنگی جهت بازدید عموم قرار گرفته.